خدا در جاهای متعددی از قرآن اعلام حمایت کرده و دوستی. الله ولی الذین آمنوا، ان الله یدافع عن الذین آمنوا ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض. هر جای قرآن بگردید اعلام خداوند و اعلام حمایت از مؤمنین. این خطاب ویژه است. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، روزه بر شما نوشته شده، کما کتب علی الذین من قبلکم، همونطوری که بر گذشتگان قبل از شما نوشته شده، لعلکم تتقون، تا شاید شما به تقوا برسید. سر روزه میدونید چیه؟ چه سری توشه؟ در روز رمضان، در روز گرم تابستانی رمضان، معمولا حالا تصور بکنید ساعت 2-3 بعد از ظهر، کسی که اعمال سختم انجام میده، کارگری میکنه، میره سر کار، وقت استراحتش کمه، برمیگرده فراموشی بهش دست میده که روزه است. یک دفعه میدوه به طرف یخچال، در یخچال رو باز میکنه، پارچو بلند میکنه، میرزه تو لیوان تا کنار لبش، یک دفعه یادش میاد. چیزی نمانده که خالی بکنه، یک دفعه یادش میاد که روزه است. این آب شیرین خنک گوارا و اون همه تشنگی، رگهاش خوش شده، حنجرش خوش شده، یک دفعه یادش میاد توسط فرشتی که همراهش یادش میاره که تو روزه هستی. انک صائم. سبحان الله. تصور میکنه این آب گوارا سمه، اگر بخوره میکشدش. کجا خالی میکنه؟ تو حلقومش یا تو پارچ؟ این سر روزه است. لعلکم تتقون، یعنی این شما رو باز میداره. اون لحظه تصورش به آب سم میشه که کشنده است. به نظر شما اون لحظه‌ای که این تصور بهش دست میده، تصور میکنه که آب جسدشو میکشه یا روحشو میکشه، یا ریشه ایمانو میسوزونه، خون معنویشو منجمد میکنه. تصورش این میشه که اگر این آب نوشید خشم خدا رو بر علیه خودش و ایمانو از تو درونش بیرون داده. این تصورش میشه تصور معنویش. چه سری تو این روزه و چه قدرت بازدارندگی و چه قدرت تربیت. چطوری آدمو تو یک ماه تربیت میکنه. من یه داستانی همیشه نقل میکنم هر سال، واقعا شنیدنیه. یک آدم بزرگ نقل میکنه به یه شیخی تو همین اطراف خودمون، میگه که تو روز رمضان من روزه نبودم، سنش تقریبا 24-5 سال. میگه یک پسر بچه کوچک یا دختر بچه 7 ساله 6 ساله سبب توبه من شد. خدا وقتی نظر لطفی به کسی میکنه، میگه از تو کوچه رد میشدم دیدم که شاخه این لوز، عرب به گرم زنگی، خودم میگیم گرم زنگی، این لوز، این گرم زنگی از رو دیوار تو کوچه پهن شده، سرخ سرخ وقتش هم رسیده، ها به نضج کامل رسیده. میگدیدم چند دونم افتاده بود، چند دونم گرفتم، حالا با اجازه بتونه اجازه، جیبش هم پر میکنه، دستش هم پر، همجور میخورده، خوبم میچسبه دیگه. خیلی ها میگن مال حرام خوشمزه تره، خیلی ها معذرت میخوام میگن که پول حلال جمع نمیشه، با پول حلال که نمیشه زن گرفت، ماشین خرید، خونه درست کرد. باید حتما دروغ بگیم، آرما رو عوض بکنیم، مارکا رو عوض بکنیم تا مشتری خوب بخره، تا بتونیم. میگه از همینجور میخوردم، یک دفعه از سر کوچه که در افتادم دیدم که یک دختر بچه، حالا یا پسر بچه، چند سال من حالا دیگه
رو پله درش نشسته بود. 6 ساله 7 ساله. شاید هم روزه به گفته خودمون کله گنجشکی بود، حالا کسی نمیدونه. میگه از دور دیدم که نگاه تو دهنم میکنه، اصلا خیره شد رو دهن من. تو دلم میگفتم تو صبر کن به این پله ها مقابلت برسم، چند تا از اون سرخهای قشنگ و اون بزرگاشو بهت میدم، بابا تو صبر کن الان دارم میام دیگه. مقابلش که رسیدم دست کردم تو جیبم، 2 تا از همین گرم زنگی های بزرگو گفتم بگیر. یه لحظه مات شد و خیره تو دهان من و تو چشمای من. گفتم چرا نمیگیره؟ من که از بهترین به تو دادم. بعد برگشت به من گفت من روزم. میگه تو روزه نیستی. این خجالت کشیدم بین خودم و خدا و این دختر. من روزم، تو روزه نیستی؟ حالا نمیتونم غورتش بدم، نمیتونم بریزم، نمیتونم دستم بکشم، دستم پره. بگیر من روزم. میگه همین جمله سبب هدایت و توبه من شد. من روزم، تو روزه نیستی؟ یه 7 ساله به یه 25 ساله میگه. این خیلی خجالت کشیدم. ماه رمضان یک هدیه ویژه هست. روزه خداوند به همه امتها داده، اما ماه رمضان با همه ویژگی‌هاش فقط به امت محمد صلی الله علیه و سلم داده. ماه رمضان تو مکه و مدینه هم خیلی میچسبه. تصمیم بگیرید این جوانا با هم ثبت نام بکنن. عمره در رمضان مثل حج همراه پیامبر صلی الله علیه و سلم هست. یک عمره در رمضان مثل حج همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. اونجا یه حال و هوای دیگه است. حالا تعدادی از دوستانی که همراهمون بودن اینجا هستن، ولی خاطره ها رو بهتره که از اون نوجوانا و جوانا بشنویم. ماه مبارک رمضان یک هدیه ویژه است. خداوند تبارک و تعالی نمردیم یک بار دیگه اون ابرهای بارانزاشو که مملو از باران رحمتش است بر فراز ما و شما و برادران ما و شما و جهان قرار داد و این باران رحمت شروع به باریدن کرده. الان 14-15 روزه که شبان روز داره میباره. این ابرهای رمضانی پر آبه، بارانزاست، ولی بارانی از نوع دیگر، به شرطی که چتر رو سرت نذاری تا بریزه رو سرت، به شرطی که زیر سقف نرید، از خودتو کنار بگیرید، به شرطی که کنار نکشید. خیلی رحمته، تصورش نمیشه کرد چقدره، واقعا تصورش نمیشه کرد، اصلا نمیتونی جمعش کنی. ما 2 چیز مبارک داریم و مقدس. یکی اماکن مقدسه که در دنیا فقط 3 جاست. خوب دقت بکنید. یکی اماکن مقدسه که در دنیا فقط 3 جاست و برای رسیدن به این 3 تا مکان هزینه لازم هست، هزینه مادی. برای همه کس مقدور نیست که بره به اونجا. و یک سری زمانهای مقدس و مبارک داریم که هدایت و حسنات و برکات و فیوزات و رحمات درش افزایش پیدا میکنه که قابل دسترسی است برای همه. مکانو نمیشه بلند کرد بر جای دیگه. کعبه و مسجد الحرامو نمیشه بلند کرد آورد تو سورو، بندر عباس، تو بلوچستان، تو کردستان، جاهای دیگه. حتما باید رفت اونجا تا از اون فیوزات و برکات اونجا که هر نماز فرض در مسجد الحرام 100,000 سنت و فرضش، در مسجد النبی هر نمازی 1000 نماز. اگه تو رمضان واقع بشه 100,000 رو بزن ضرب در 70،
چقدره؟ پس یک نماز در مسجد النبی 1000 تا، یک نماز در مسجد الحرام 100,000 تا، یک نماز در مسجد الاقصی 500 تا. اما اینو داشته باشید که مسجد الاقصی حرم نیست. ما خیلی وقتا میشنویم که میگن ثالث الحرمین الشریفین، حرم نیست. این از اشتباهات شایع هست. حرم فقط حرمینه، حرم مکه و حرم مدینه. شهر مکه حرمه و شهر مدینه هم حرمه. اما مسجد الاقصی یکی از 3 تا مسجدی است که پیامبر صلی الله علیه و سلم تأکید کرده لا تشد الرحال الا الى 3 مساجد. حق نداریم قافله رو راه اندازی بکنیم، بار سفر را ببندیم برای زیارت مسجدی به قصد نماز خواندن درش مگر 3 تا مسجد فقط. یکی مسجد پیامبر صلی الله علیه وسلم و مسجد الحرام و مسجد الاقصی. پس برای رسیدن به این اماکن مقدسی که هدایت و برکت و رحمات و فیوزات خداوند و ثواب و حسنات درش افزایش پیدا میکنه باید هزینه کرد. یه نفر سوال بکنه هزینه شما چقدر بود برای رفتن؟ هر نفری 800,000 تومان، 21 روز. یه نماز فرض در مسجد الحرام میشه چقدر؟ 100,000. تو رمضان 100 بکن ضرب در 70. پولش در آمد یا نیامد؟ 800,000 تومان در آمد یا نیامد؟ 800,000 تومان تو پول یک نمازه. بعد تو اون نماز دیگه چه چیزای دیگه هست؟ بعد از نماز هم میتونید دعا بکنید، قبل از نماز هم میتونید 2 رکعت سنت قبلیه بخونید، 4 سلام. اگه بعدیه هم داره بعدیه‌اش هم میتونید بخونید. 800,000 تومان پوله. هتل 3 ستاره، 4 ستاره، 5 ستاره، فاصله تا حرم 10 دقیقه پیاده، سرویس شبانه روزی. سید عبدالباسط قطالی میگفت که خدا حفظش بکنه و همه علما، میگفت که نصیبمون شد همراه کاروان رفتیم روحانی کاروان تو رمضان. میگه سوال کردم از مسئول همین نظافت و شهرداری خود حرم مکه، مسجد الحرام، روزی چند تن زباله مسجد الحرام برای افطاری و روز رمضان در میبرید شما؟ میگه گفت 180 تن. میگه حساب کردم، محاسبه کردم، تن آوردم پایین کمتر کردم، زدم برای هر نفر چقدر میشه. حالا من که میدیدم هر نفر چیزی حدود 10 تا لیوان مصرف میکنن، چون اونجا یه بار مصرف دیگه 4-5 تا که فقط تو افطاری مصرف میکردن، هر کدوم 3-4 تا لیوان آب پر کرده بودن، 1-2 تا هم خرما، یک کاسه نمیدونم فلان، یک کاسه ماست، یه نمیدونم یک فلان، هسته های خرما، پلاستیکا، سفره ها. میگه به من گفت 180 تن. میگه حساب کردیم، ضرب زدیم، محاسبه کردیم، چیز حدود 1,800,000 نفر در آمد. میگه 1,800,000 نفر نمازگزاران مسجد الحرام تو روزهای اول رمضان بوده، چون 15 روز آخر رمضان که دیگه ایرانی ها نیستن اونجا. این سدیس وقتی میخونه، این شورین وقتی میخونه اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين
وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسعدنا بتقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك. اللهم إنا نسألك نفوسا توابة وقلوبا أوابة لا شاكة ولا مرتابة. اللهم إنا نسألك نفوسا مطمئنة تؤمن بلقائك وتقنع بعطائك وتصبر على بلائك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول. 1 میلیون که ظرفیت مسجد النبیه. الان هم مسجد الحرام توسعه میدادن هم مسجد النبی جا نیست. بعد از حج هم توسعه بزرگ مسجد الحرامه. الان توسعه فقط چه صفا و مروه بود. بعد از حج توسعه بزرگ. هنوز که کسی نیامده بود، 4 طبقه پر بود با پشت بوم تو کوچه ها و محوطه و تو طبقات ساختمان های کنار حرم همه به صف ایستاده بودن. خسته نمی‌شدن. این که حالا 2 سلام بخونه بره بیرون، 4 سلام بخونه بره بیرون، 6 سلام بخونه بره بیرون. اگه یه روز دعا کمتر از نیم ساعت میخوند، امروز چی شده بود؟ چرا دعا کم خوند؟ نیم ساعت دعا خونده. درسایی که نماز تراویح منطقه خودمون کل نماز تراویح بابت ربع ساعت قدیم میخوندن دیگه. والعصر ان الانسان لفی خسر کن قل هو الله احد کفوا احد الله اکبر. به مردم فشار نیارید. ملاها میگفتن به مردم فشار نیارید. ما باید بگیم مردم رو محروم نکنید. مردم رو محروم نکنید. جوانان رو محروم نکنید. جوان از ماهواره بریده آمده تو مسجد، تو میگی کم بخور، سریع بخور. میدونی معنی کلام خدا چیه؟ قرآن کلام خدا آمده تا رحم خدا را به بندگان خدا بچشاند. یه ختم قرآن تو تراویح 3,210,000 حسنه. کمه؟ یه ختم تراویح یعنی شب یه جز بیاید بشنوید 3,210,000 حسنه. اگر بگیم قرآن 321,000 حرفه، هر حرفی 10 حسنه. لا اقول الف لام میم حرف ولکن الف حرف و لام حرف و میم حرف. گفته الفش یک حرفه، 10 تا حسنه. یه ختم تو تهجد 6,500,000 حسنه. بعد میگیم ما فقیریم. رحم خدا چقدره. این ابرهای بارانزا خودتو در مسیر فیوزات خدا قرار بده. رحم خدا کجا میباره؟ صفا رو خالی نکنید. روز 10 تا جوان با خودت بیار تا صفا پر بشه. وقتی اینجا غسل داده شد با رحم خدا دیگه بیرون نمیره. بی نهایت رحم خدا. یه حدیثی بگم، همش آیه و حدیثه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اول ماه مبارک رمضان که شروع میشه، هلال ماه رمضان که دیده میشه، خداوند 2 تا ملائکه موکل میکنه به هر انسانی که در گوش چپ و راستش بگن یه حرفی. در گوش راستش ملائکه میگه که خیلی این ندا عاطفیه ها، خدا دیگه
همیشه کریم و سخی است، اما سخاوتش به نمایش میذاره تو ماه رمضان و تو 10 شب آخر رمضان التماس بندگاش میکنه، التماس بندگانش میکنه. یه ملائکه میفرسته در گوش راستش میگه یا باقی الخیر ابشر، ای کسی که خواهان خیر بودی، ماه پر خیر و برکت رمضان آمده، ابشر، بشارت به تو. یا الله، یا باقی الخیر ابشر، ای کسی که خواهان خیری، بشارت به تو، ماه پر خیر و برکت آمد. اونقدر پر خیر و برکته که حتی میری، معذرت میخوام، بیت الخلا. میدونی بیت الخلا چیه؟ بیت الخلا مستراح. اونقدر این ماه برکته که با رفتن دستشویی و قضاء حاجت و تو مستراح هم رفتن برکتش قطع نمیشه. کسی رفته دستشویی بر بگرده بگه روزم باطل شده؟ ولی تو نماز 4 رکعتی، نماز فرض، اگه حرف بزنی نمازت باطل شد. اگه یه بادی ازت خارج بشه، نه اینکه مدفوع ادرار بکنی، یه صدایی ازت خارج بشه، اصلا نمازت باطله. تو نماز حرف بزنی نمازت باطله. تو نماز بخوابی چرت بزنی نمازت باطله. ولی روزه هستی حرف هم میزنید باطل میشه. سر اینه ها، این سر تو هیچ عبادتی نیست. سبحان الله. میخوابید ثوابت باطل نمیشه. چه سریه خدا میدونه. یا باقی الخیر ابشر. اون دنبالش هم خیلی جالبه. فقط بشارت به کسانی که دنبال خیرن، نه، خداوند بندگان بدکارش هم دوست داره. شما تصور میکنید پدر و مادری بچهش اشتباه میکنه، 100 بار اشتباه میکنه، میگن یه جوانی تو مدینه در حال نزع روح بود، روحش بالا نمیآمد، چشمش در آمده بود از کاسه، روحش بالا نمیاد، گیر کرده بود. سوال کردن، خبر به رسول الله صلی الله علیه و آله رسید که داره زجر میکشه، روحش بالا نمیاد، این طرف اون طرف. پرسجو کردن که مادرش نفرینش کرده. رفت پیش مادرش که قانعش بکنه، گفت این کاری سر من در آورده این پسر، این فرزند که من نمیتونم حلالش بکنم. دستور داد هیزم جمع کنید. هیزم آوردن، گفت آتش روشن کنید. حالا که این نه حاضر نیست که فرزندشو ببخشه، دیگه باید بسوزه دیگه. نفرین مادر. این هیزم ها برای چیه؟ بسوزونیمش دیگه. یه آهی کشید، فریاد زد، پدرم. پسرشو در آغوش گرفت، حلالش کرد، روحش بالا آمد. نفرین پدر و مادر نمیشه نادیده گرفت. دعای پدر و مادرم در حق اولاد مثل دعای نبی است در حق امت. ولی ما میگیم کی میمیری؟ پیرمرد خرفتی از راحت بشید. جدی میگم. ولی نمیدونیم که یکی از کسانی که انسانو به بهشت میبرن و یکی از کسانی که انسانو جهنمی میکنن پدر و مادرن. برعکسش هم شاید باشه و هست. دنبالش اون دعای بعدی در گوش چپش، یا اون درخواست بعدی، اون فرشته در گوش چپش میگه یا باقی الشر اقصر. اینم عاطفیه. ای کسی که طالب شری، الان ماه پر خیر آمده، ماه خیر آمده، میگه کوتاه بیا، اقصر. خیلی عاطفی داره صحبت میکنه. نمیشه غلیظ گفت یا باقی الشر اقصر، نمیشه غلیظ گفت، باید با عاطفه گفت. و یا باقی الشر اقصر، کوتاه بیا. وقتش رسیده که کوتاه بیایید. میگن یه دزدی رفته بود رو دیوار نشسته بود که بپره، راهزن بود، با دار دستش پشت دیوار، یکی رو دیوار بود. زمان قدیم دیگه این سر و صداهایی که امروز هست، کلر و فلان و برق و ماشین نبوده که. شب بوده، سکوت مطلق. میگه دزده میخواسته بپره تو خانه، عرب بوده دزده،
از داخل خانه صاحب خانه تو نماز ایستاده بوده شب، بعد از هم این آیه رو تکرار میکرده: الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله. آیا وقتش نرسیده کسانی که ایمان آوردن دلهاشون خاشع باشه برای ذکر خدا؟ این دزد میخواست بپره، یه مکسی کرد، دوباره این آیه رو تکرار میکرد، نمیفهمید که دزد رو دیواره که، و دزدم متأثر میشه. یه وقتی دزدی میکنه خسته میشه از دزدی، شراب میخوره خسته میشه. دوباره آیه تکرار کرد، وعده ملاقات کلام خدا با دل این دزد رو دیوار صاحب خانه بوده. دوباره تکرار کرد: الم یعن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله. اون قدر تکرار کرد یک دفعه دزد رو دیوار گفت: بلا یا ربنا، وقتش رسیده که دل من باز بگرده به تو. رو دیوار برای دزدی کردن رفته بود، خودش و دار و دستش همه توبه کردن. بندگان خدا رو از کلام خدا محروم نکنید. هنوز عرب ها نیامده بودن به مکه. این چند روزی که ما اونجا بودیم تا پریشب هنوز عرب ها نیامده بودن. عرب ها 10 شب آخر میان، 10 شب آخر برای اعتکاف میان. تصور بکنید برای 2,500,000 3 میلیون نفر تو 10 شب آخر به 3 میلیون نفر هم میرسن. دنبالش انشالله فردا شب هستیم در خدمتتون. به همین اندازه بسنده میکنیم. خداوند به ما و شما مزید توفیقاتش رو عنایت بفرماید.